برای اینکه بتونم داخل سندم تصویر اضافه کنم راههای زیادی وجود داره. یک، میتونم تصویر و فولدرش رو باز کنم، درگ کنم، بندازم داخل سندم. با درگ اند دراپ میتونم تصویر رو اضافه کنم. به صورت حرفه‌ای تر میتونم از ریبون اینسرت وارد پیکچر بشم. اینجا به من 3 تا گزینه و آپشن میده. میتونم گزینه اول که از روی دسکتاپ، اگه دقت کنید یه مانیتور کنارش داره، میتونم از داخل کامپیوترم استفاده کنم. میتونم از استاک ایمیج استفاده کنم که حالا سرچ میکنم اون تصویری که مد نظر خودم هست رو میتونم از لایبراری استاک بردارم، از کتابخونه استاک بردارم و اضافه کنم. میتونم به صورت آنلاین تصویرم رو انتخاب کنم و اضافه کنم. معمولا ما تصویری که میخوایم اضافه کنیم خب دانلود کردیم دیگه، تو سیستممون داریم. پس گزینه اول رو انتخاب میکنم، وارد دسکتاپ میشم و تصویر مد نظر خودم رو انتخاب میکنم و روی اوپن که بزنم به سندم اضافه میشه. حالا داخل تصویری که من اضافه کردم اگر دقت کنید گوشه هاش مثل شیپی که ایجاد کردیم، میتونم با کلیک و درگ تصویر رو کوچیک یا بزرگ کنم. شیفت رو که پایین نگه دارم، میتونم حالت دفرمه هم برای تصویرم اعمال کنم و به اندازه‌ای که مد نظر خودم هست اضافه کنم. برای مثال من میتونم این رو به عنوان لوگو در هدر سربرگی که دارم ایجاد میکنم اضافه میکنم داشته باشم و اون جایی که باید قرار بگیره، یا نه بخوام میتونم بزرگترش کنم. یه چرخش بالا داره، میتونم روی این فرش که در حال چرخیدن هستش این کار رو اعمال کنم. اگر دقت کنید توی این زاویه قرار میگیره، بالا، چپ بالا و چپ پایین داره برای من پیج جدید اضافه میکنه که اگر توی این حالت قرار بگیره صفحه اضافه نمیشه. پس ما یاد گرفتیم که با استفاده از ریبون اینسرت و پیکچر میتونیم وارد در واقع کامپیوتر خودمون بشیم و اون تصویری که مد نظرمون هست رو انتخاب کنیم و تغییر سایز بدیم. میتونم کنترل رو نگه دارم، این یکی تصویر رو هم انتخاب کنم، هر دو رو با هم جابجا کنم یا هر دو رو با هم کوچیک یا بزرگ کنم. مدیریت تصاویر کاملا شخصیه و با خودم هستش. میتونم هر کدوم از این تصویرها که مد نظر خودم هست رو انتخاب کنم. زمانی که روی تصویر میزنم یه دونه ریبون به اسم پیکچر فرمت برای من اضافه میشه. میتونم بیام میزان روشناییش رو کم یا زیاد کنم، مدیریتش دست خودم هستش. بعضی از تصاویر ممکنه این موارد روشون اعمال بشه، بعضی ها ممکنه این میزان روشون اعمال نشه. حالا بسته به اون تصویری که دارید ازش استفاده میبرید ممکنه این تغییرات روشون اعمال نشه. میبینید الان من روی این که میزنم یه حالت تیرگی رو برای من اعمال کرد، ولی روی یکی تصویر چون هیچ بک‌گراندی نداشت اعمال نکرد. این یکی رو اگه بیایم پیکچر فرمت رو وارد بشیم، روشناییش رو ببینیم، میتونیم تغییر بدیم. بله نگاه کنید من روی تیرگی که میرم میزان تیرگی تصویری که دارم بیشتر میشه. منوی ریبون پیکچر فرمت بخش‌های مختلفی هستش که من میتونم ازش استفاده کنم. برای تصاویر هم همون گزینه ارنج وجود داره. من اگر این رو دقت کنید جابجا کنم میبینم که روی تصویر قبلی قرار گرفته، انتخابش میکنم، میرم توی پیکچر فرمت، میتونم بگم که send to back میره زیر تصویر اولی و اون به عنوان تصویر اول شناخته میشه، یا میتونم بگم send to front یا bring to front میاد روی تصویر قرار میگیره. میتونم روتیتش کنم، روی این که بزنم 90 درجه روتیت رو به من نمایش میده. میتونم فلیپش کنم، یه حالت قرینگی برای من به وجود بیاد که میتونم اینها رو همه رو داشته باشم. حالت اصلی تصویر این هستش و اگر من فلیپ هاریزونتال رو انتخاب کنم به حالت قرینه برای من اینجا اعمال میشه. میتونید اگر شما خواستید هر کدوم از این تصاویر رو، برای مثال من این رو نگه میدارم و میام یه دونه اینجا قرار میدم، یه دونه کپی میگیرم ازش و اینجا پیستش میکنم. میام این یکی تصویر رو از پیکچر فرمت توی هاریزونتال قرار میدم و الان من 2 تا تصویر روبروی هم دارم که دقیقاً قرینه همدیگه هستن. بخشایی هستش که باید تک تکش رو حتما تمرین کنید.